قسمت 5. ضحاک، پادشاه مارها. پس از سقوط جمشید، جهان در آستانه دگرگونی بزرگی قرار گرفت. در سرزمینی دور، شاهی نیکسرشت به نام مرداس فرمان می‌راند. او دادگر بود و مردمش او را دوست داشتند. اما در کاخ او جوانی زندگی می‌کرد که سرنوشتش با تاریکی گره خورده بود. پسرش، ضحاک. ضحاک نیرومند بود. شمشیر را خوب می‌شناخت و در شکار و جنگ مهارت داشت. اما در دل او آتشی پنهان می‌سوخت. آرزوی قدرتی که هر روز بزرگتر می‌شد. اهریمن، دشمن کهن انسان، طمع را در دل ضحاک دید. او دانست که این شاهزاده می‌تواند دروازه تاریکی را به روی جهان بگشاید. پس در هیئت مردی خردمند به نزد او رفت. او آرام و بی صدا، همچون سایه‌ای که در تاریکی می‌لغزد، به ضحاک نزدیک شد و در گوشش زمزمه کرد: چرا باید تمام عمر در سایه پدرت زندگی کنی؟ چرا تاج و تختی که شایسته توست بر سر دیگری باشد؟ مگر نه اینکه خون پادشاهان در رگ‌های تو جاری است؟ اهریمن که بذر جاه طلبی را در دل ضحاک کاشته بود، نقشه شوم در سر پروراند. شبی تاریک، مرداس نیکسرشت را به دام مرگ کشاند و راه را برای شاهزاده هموار کرد. با مرگ پدر، ضحاک بر تخت شاهی نشست، بیان که بداند این تاج آغاز راهی به سوی تاریکی و نابودی است. اهریمن بار دیگر بازگشت. این بار در چهره آشپزی ماهر. او غذاهایی ساخت که شاه هرگز مانندشان نچشیده بود. و هنگامی که ضحاک خوشنود شد، پاداشی خواست. تنها بوسه‌ای بر شانه‌های شاه. اما آن بوسه هدیه نبود، نفرین بود. 2 مار سیاه از دوش‌های ضحاک رویدند. چنان که فردوسی می‌گوید: 2 مار سیاه بر 2 کتفش برست، غمی گشت و از هر کسی چاره جوست. پزشکان و درمانگران از هر گوشه سرزمین فراخوانده شدند. مارهای هولناک را از شانه‌های ضحاک بریدند و زخم‌ها را درمان کردند. اما با طلوع روزی دیگر، مارها بار دیگر از همان جایگاه سر برآوردند. هیچ دارو، افسون یا چاره‌ای نتوانست این نفرین شوم را از میان بردارد. اهریمن برای 3مین بار بازگشت. این بار نه در چهره دشمنی آشکار، بلکه در هیئت پزشکی دانا و خردمند. به دربار ضحاک آمد و پس از نگریستن به مارهای شوم گفت: این بلا درمانی ندارد. تنها راه آرام کردن این مارها خوراک دادن به آنان است. سخنان او سرنوشت تلخی را رقم زد که سالها بر سرزمین ضحاک سایه افکند. و چنین شد که نخستین جوانان بی گناه و ناآگاه یکی پس از دیگری قربانی شدند.
مغز آنان خوراک مارهایی شد که از شانه‌های ضحاک می‌رویدند و هیچ کس یارای جلوگیری از این تقدیر شوم را نداشت. فریاد مادران داغدار در کوچه ها و دشت ها پیچید. اشک ها بی وقفه جاری شد و سایه ای از وحشت و اندوه بر سراسر سرزمین گسترده گشت. ضحاک هر روز نیرومندتر می شد، اما قدرتش بر پایه ترس بنا شده بود و ترس بزرگترین سلاح تاریکی است. در همان روزها جمشید گریخته و ناتوان از برابر سرنوشت تاریک خود می گریخت و دیگر نشانی از شکوه و فره پیشین در او باقی نمانده بود. ضحاک که در کمین چنین فرصتی بود بیدرنگ دست به کار شد. سپاهش را چون موجی سهمگین به سوی ایران گسیل داشت، سپاهی که هرچه در مسیرش بود در هم می شکست. و چنین شد که سرزمین شاهان کهن با آن همه دیرینگی و عظمت بی پناه ماند و سرانجام به دست او افتاد. سرانجام دشمنان جمشید پس از سالها جستجو پناهگاه او را یافتند. پادشاهی که روزگاری جهان زیر فرمانش در اوج شکوه، دانش و آبادانی بود، اکنون تنها و بی پناه در برابر سرنوشت ایستاده بود. با سقوط جمشید فروغ آن عصر زرین خاموش شد و روزگار با شکوه او به پایان رسید. اما این پایان تنها پایان یک پادشاه نبود، پایان دورانی از روشنایی و آرامش بود. از دل این سقوط سایه‌های تاریکی سر برآوردند و فصلی تازه از بیم، ستم و آشوب آغاز شد. فصلی که جهان را برای ظهور ضحاک و روزگاری هولناک آماده می‌کرد. ضحاک بر جهان فرمان راند. سالها گذشت و سایه ترس بر همه سرزمین‌ها گسترده شد. مردم در هراس زندگی می‌کردند و امید روز به روز از دلها رخت برمی‌دست. هر روز جوانانی از میان مردم برده می‌شدند و هر روز خانه‌ای در اندوه و سوگ فرو می‌رفت. مادران اشک می‌ریختند، پدران در سکوت رنج می‌کشیدند و ترس بر همه جا سایه افکنده بود. هیچ کس جرأت اعتراض نداشت و گویی صدای عدالت از جهان رخت بربسته بود. اما امید هنوز زنده بود. در گوشه و کنار سرزمین مردم در سکوت و پنهانی داستان شاهان دادگر را زمزمه می‌کردند. یاد روزگاری روشن که هنوز در دلها زنده مانده بود. همین روایت‌ها چون نوری کمسو دلها را گرم نگه می‌داشت و آنان را در انتظار رهایی نگاه می‌داشت. در همان روزها پیشگویان از کودکی سخن گفتند. کودکی که سرنوشتش با پایان تاریکی گره خورده بود. می گفتند روزی خواهد آمد که در برابر ضحاک بایستد و او را سرنگون کند. نامش را با بیم و امید بر زبان می آوردند. فریدون. شبی ضحاک خوابی هولناک دید. خوابی که لرزه بر جانش انداخت. در آن خواب جوانی گرز به دست با چهره‌ای استوار به سویش می آمد. او را از تخت به زیر می کشید و شکوهش را در هم می شکست. و در همان حال مردم آزاد و رها به شادی برخاسته بودند.
و در همان هنگام در جایی دور کودکی چشم به جهان گشود. کودکی که روزی زنجیرهای ظلم را خواهد شکست. کودکی که نامش در تاریخ جاودانه خواهد شد. فریدون. و این آغاز نبردی بود که سرنوشت ایران را برای همیشه تغییر داد. هر لایک شما به زنده ماندن این روایت‌های کهن کمک می‌کند. پس لایک و سابسکرایب یادتون نره.